شیرا ریختن سر گاومیش، شکارش کردن، خوابیده، اون یکی رو پاش افتاده، اون یکی رو گردنش، اون یکی رو دستش، اون یکی چمه، یهو میبینن حامل است. شیر درنده خو. آقا یه بازی، یه دعوا زرگری را میندازن، این میپره به اون بره به این، فاصله میگیرن، از این گاو میشه دعوا میکنن، گاو میشه پا میشه بره فرار کنه بره. چرا؟ چون حامل است، ولش میکنه. شیر درنده خو. حالا ببین چه جنایاتی این جونور دوپا میکنه به نام انسان. حیوانم آرزوست. او شاعر میگه آدم و بشر آرزوست، من میگم حیوانم آرزوست. حیوان داره با حیوان رفتار خوب میکنه و ما آدما داریم به هم ظلم میکنیم. حیوان به حیوانیش.